هلو، صبح بخیر. من دارم یه 5 کیلومتر ایزیران داشته باشم. من منظورم این که یعنی 2 هفته رو میخوام بدوم، یعنی این 2 هفته رو میخوام تمرین بکنم. بریم که روز دوم چالشم رو داشته باشیم. خب من خیلی کمتر از 5 کیلومتر مثلا برم. یه ایزیران کوتاه با پیس متاسفانه 6.5 7 شاید 7 و 20 داشتم، به خاطر اینکه دیروز مسیر مسابقه خیلی طولانی بود و من پریشب خیلی کم خوابیده بودم. شاید کلا 2 ساعت اینطورا خوابیده بودم و خیلی توی مسیر موندیم دیگه. یعنی از 7 صبح راه افتادیم و 5 و نیم اینطورا رسیدم خونه. بس همون خیلی بدنم خسته است و بعد انرژیمو نگه دارم برای شب، چون اسپرینینگ دارم و یه کلاس خیلی خفن دارم تو باشگاه و خود اونا خیلی جلسه سنگینیه. بس همون گفتم انرژیمو نگه دارم و بعدش هم دیگه الان دارم دوش بگیرم، یه میتینگ کاری دارم. خب امروز بار 4 که من دارم میرم بیرون، ولی من از اون دسته آدمام که هر چقدر سرم شلوغ باشه و فعالیتم بیشتر باشه انرژیم خیلی بالاتره. یه کلاس خیلی خفن 1 ساعت تمرین میکنم، بعدش میرم اسپینینگ. خب بچه من 1 ساعت اسپینینگ کردم و اینا از دوش در نیومدم، عرق یعنی یه آنترمانی کردم فوق‌العاده. دیگه برم یه دوش بگیرم و میرم خونه. اینم از روز دومم.